مهتاب. نام پدر مارینیان که آدم را به یاد جنگ می انداخت واقعا برازندهش بود. کشیش بلند قد، لاغرندام و کاملا متعصبی بود که روحی همیشه مغرور اما منصف داشت. عقاید ثابتی داشت که هیچگاه خللی در آن راه پیدا نمی کرد. صادقانه اعتقاد داشت که پروردگارش را درک می کند و از خواسته ها و نیاتش آگاه است. همونطور که در میان دو ردیف نیمکت های کلیسای کوچک روستایش قدم می زد، گاهی سؤالی در ذهنش شکل می گرفت. چرا پروردگار این کار رو کرده؟ آن وقت با سماجت به دنبال جواب می گشت. خودش را به جای خدا می گذاشت و کمابیش همیشه جواب را پیدا می کرد. از آن آدم هایی نبود که با خاکساری زاهدان زیر لب می گویند ای پروردگار، نقشه هایت در فهم کسی نمی گنجد. بلکه با خودش می گفت من خادم پروردگارم، باید از مقاصدش سر در بیاورم و اگر سر در نیاورم باید حدس بزنم. به نظر او همه چیز طبیعت با منطقی بیچونه چرا و تحسین انگیز خلق شده و کلمه های چرا و زیرا همیشه با هم همخوانی دارند. سپیده دم برای آن به وجود آمده تا بیدار شدن را نشاط انگیز کند. روز برای آن به وجود آمده تا محصول برسد. باران برای آبیاری محصول به وجود آمده. غروب برای آنکه آماده خواب شویم و شب برای خوابیدن تاریک می شود. این درست است که چهار فصل با نیازهای کشاورزی همخوانی دارد، اما هیچگاه به فکر کشیش نرسیده بود که طبیعت هیچ هدفی ندارد، بلکه برعکس هر موجود زنده در برابر ضرورتهای حاد زمانه، آب و هوا و خود ماده تسلیم شده است. در این حال از زنها نفرت داشت. نفرت او ناخودآگاه بود و زنها را از روی غریزه تحقیر می کرد. بارها این گفته مسیح را تکرار می کرد که می گفت زن، می گویی من با تو چه کنم؟ و اضافه می کرد آدم به این فکر می کند که حتی پروردگار هم از این کار به خصوصش راضی نیست. زن در نظر او دقیقا همون کودک 12 بار ناپاکتر است که شاعر از آن سخن گفته. در نظر او زن همون اغواگری است که اولین انسان را فریب داده و هنوز هم به کارش ادامه می دهد. موجودی ضعیف، خطرناک و بسیار مزاحم. کشیش از روح مهرورزش بیش از تن شیطانیش نفرت داشت. بارها محبت شدید زنها را در دل احساس کرده بود و حتی با آنکه می دانست نفوذ ناپذیر است، از این نیاز به عشق که همیشه در دل آنها موج می زد خشمگین بود. بقیده او پروردگار زنها را صرفاً برای از راه به در کردن مرد و آزمایش او خلق کرده است. بنابراین مرد باید با همون احتیاط زیادی به زن نزدیک شود که پیوسته از دام بیم دارد. زن در واقع با آن دست‌های گسترده و لب‌های برای مرد گشوده شده حتی شکلی شبیه دام دارد. تنها نسبت به راهبه‌ها که پیمانشان آنها را بیازار کرده با گذشت بود. اما رفتارش حتی با آنها نیز خشن بود، چون احساس می‌کرد در اعماق دل‌های به زنجیر کشیده آنها نیز آن دل‌های به راستی خاکسار جوششی وجود دارد. اشتیاقی همیشگی وجود دارد که او را حتی با آن که کشیش است می‌جوید. این موضوع را در نگاهشان می‌خواند، نگاهی که بیش از نگاه راهب‌ها آکنده از زهد بود، در جذبه مذهبیشان که به شهوت آلوده بود، در انتقال عشقشان به مسیح، و این همه او را به خشم می‌آورد، زیرا عشق آنها زنانه و زمینی بود. او این را احساس می‌کرد، این اشتیاق شرارت‌آمیز را حتی در حالت سربراهی آنها، در شیرینی صدایشان هنگام گفتگو با او، در چشمهای به زیر انداختهشان و در اشک رضایت آمیزشان هنگامی که با خشونت آنها را از خود می راند. و موقع بیرون آمدن از در بزرگ هر صومعه ردایش را انگار که از خطر بگریزد می تکاند و شلنگنداز دور می شد. دختر خواهری داشت که با مادرش در خانه کوچکی نزدیک او زندگی می کرد. تصمیم داشت او را خواهر نیکوکار بار بیاورد. دختر زیبایی بود، سبکسر و بازیگوش. وقتی پدر موعظه می کرد، او می خندید. وقتی از دستش عصبانی می شد، دختر مشتاقانه او را می بوسید. به سینه‌اش می چسباند و کشیش در این حال از روی غریزه سعی می کرد خود را از آغوش او بیرون بکشد. چون به هر حال طعم شیرین خوشبختی را به او می چشاند و آن تمایلات پدرانه را در او بیدار می کرد که در اعماق وجود هر مردی خفته است. گاهی که کنار دختر در کوچه های روستا قدم می زد، از خدا برایش می گفت. از خدای خودش می گفت. دختر به ندرت گوش می داد، اما با نشاطی حاکی از سرزندگی که در چشمایش می درخشید
به آسمان، به علفها و به گلها نگاه می کرد. دختر گاهی جست می زد، چیزی را که پرواز می کرد می گرفت. به طرفش می آورد و به صدای بلند می گفت نگاه کنید، دایی چقدر قشنگه، می خوام این دست آموز من باشه. و این تمایل به دست آموز کردن حشره یا فرو کردن بینی در قنچه های یاس کشیش را مضطرب، خشمگین و مشمئز می کرد. زیرا در اینها تمایل فناناپذیری را می دید که پیوسته در قلب زنها می جوشد. سپس روزی تصادفاً زن خادم کلیسا که به کارهای خانه پدر مارینیان می رسید با احتیاط به او گفت که خواهرزادش برای خودش دوست پیدا کرده. این خبر برایش حال ضربه مهلک را داشت و همانطور که مشغول ریش تراشیدن بود با چهره غرقه در کف به حال خفقان خشکش زد. وقتی حالش جا آمد و توانست فکر کند و حرف بزند فریاد زد واقعیت ندارد، دروغ میگویی ملانی. اما آن زن نیک دست روی قلبش گذاشت و گفت آلی جناب لوکاره، خدا منو بکشه اگه دروغ بگم. هر شب همین که خواهرتون میخوابه اون بیرون میره، اونها کنار رودخونه همدیگر رو میبینن، کافیه برین خودتون ببینی. کشیش از خاراندن چانش دست کشید و مثل ساعتهایی که آرام غرق تفکر میشد توی اتاق شروع به قدم زدن کرد. وقتی سعی کرد تراشیدن ریش را تمام کند، سه جای صورتش را میان بینی و گوش برید. تا شب هنگام برافروخته از خشم و غضب ساکت بود. به خشم او به عنوان کشیش در مواجهه با عشق، این جریان خیلی ناپذیر، بیتابی پدری سختگیر یا قیم یا اعترافگیر اضافه شده بود. بیتابی حاصل از فریب، کلک و نیرنگی که انسان از جانب بچه‌ای دیده باشد. همان حال خفقانی را داشت که به پدر مادرهای خودخواهی دست می‌دهد هنگامی که دخترشان با آنها می‌گوید که در غیاب آنها و با وجود آنها همسری را انتخاب کرده است. پس از شام سعی کرد اندکی مطالعه کند، اما تمرکز پیدا نمی‌کرد. پیوسته بر خشمش افزوده می‌شد. وقتی زنگ ساعت 10 زده شد، عصایش را دست گرفت. عصا چماق ترسناکی از چوب بلوط بود که همیشه در گردش‌های شبانه برای عیادت بیماران دست می‌گرفت. همین که چشمش به چوب دست بزرگش افتاد، لبخندی زد و همانطور که آن را در مشت بزرگ روستاییش گرفته بود، به شدت چرخاند. سپس ناگهان آن را بلند کرد و در آن حال که دندانهایش را برهم می‌سابید، طوری روی یک صندلی فرود آورد که پشتی متلاشی شدهش کف اتاق افتاد. در را باز کرد بیرون برود، اما در آستانه در بهت زده از شکوه مهتابی که نظیرش را به ندرت دیده بود درنگ کرد و از آنجا که از موهبت روحی متعالی بهره‌مند بود، همان روحی که آن رویا پردازان شاعر پیشه پدران کلیسا احتمالاً از آن برخوردار بودند، تحت تأثیر زیبایی شکوهمند و آرام شب پرید رنگ دچار پریشان خیالی شد. در باغ کوچکش ردیف منظم درختان میوه همه غرق در نور ملایم، سایه شاخه های نازکشان را که پوشیده از برگ بود بر کوره راه نقش کرده بودند و در آن حال پیچک قول پیکر چنگ انداخته به دیوار نفسی مطبوع و شکرین میپراکند که چون عطری شبهگون بطن آن هوای شفاف و آرام را انباشته بود. شروع به نفس کشیدن کرد. هوا را مثل مستی که شراب بنوشد می نوشید. در آن حال که کمابیش خواهرزادش را از یاد برده بود، آهسته، رویاگونه و حیرت زده چند قدم برداشت. به دشت باز که رسید، درنگ کرد تا مزارع انباشته از سیلاب نور ملایم را که غرق در افسون لطیف و کاهلانه‌ای بود، سیلاب نوری که در شب‌های آرام دیده می‌شود، تماشا کند. قورباغه‌ها یک ریز آهنگ کوتاه و غریبشان را سر می‌دادند و بلبل‌ها در دوردست، در آن حال که الهام بخش رؤیا بودند و نه تفکر، نغمه‌ای در هم برهمشان را که موسیقی تند و تپنده‌ای برای بوسیدن بود، با افسون مهتاب در آمیخته بودند. پدر همانطور که پیش می رفت دچار یأس می شد و علتش را نمی دانست. احساس ضعف کرد. ناگهان ناتوان شده می خواست بنشیند، آنجا بماند، در فکر فرو رود و پروردگارش را به خاطر کارهایش ستایش کند. در پایین دست، در انتهای پیچ و تاب رودخانه کوچک، ردیف بلند سپیدارها چون ماری پیچ و تاب می خورد.
مهی لطیف، بخاری سفید که انوار ماه در آن نفوذ می کرد و آن را به صورت نقره درخشان در می آورد. دور و اطراف و فراز ساحل آویخته بود و سراسر آن آبراه پرپیچ و خم در نوعی تور لطیف و شفاف پیچانده شده بود. کشیش دوباره ایستاد. موج مقاومت ناپذیر خواسته‌ای تا اعماق وجودش پیش رفت و تردیدی دلشوره مبهمی وجودش را در بر گرفت. در درونش یکی از آن سوالهایی را احساس کرد که گهگاهی پیش خود مطرح می کرد. چرا پروردگار به این کار دست زده؟ از اونجا که شب به قصد خوابیدن به وجود آمده، برای بیخبری، برای آرامیدن، برای فراموشی، پس چرا افسونی بیش از روز دارد و سپید دم و شامگاه شیرین تر است؟ و چرا این ماه آرام و جذاب که شاعرانه تر از خورشید است و ظاهراً با آن ظرافتش به قصد روشن کردن اشیایی درست شده، ظریف‌تر و اسرارآمیزتر از آن که نور روز را تاب بیاورند، باید بیاید و سایه ها را تا این اندازه شفاف کند؟ چرا دوست داشتنی ترین پرندگان آوازخوان همراه دیگران به خواب نمی روند، بلکه درنگ می کنند تا در سایه های التهاب آور آواز سر نهند؟ این نیمه حجاب افکنده بر جهان چرا؟ این لرزش دل، این بیتابی روح، این رخوت تن چرا؟ این جلوه شادی ها که آدم ها هیچگاه نمی بینند چون در بستر خود به خواب رفتند چرا؟ این منظره متعالی، این سیلاب شعری که از آسمان بر زمین می ریزد برای چه کسی به وجود آمده؟ و پدر مارینیان پاسخی پیدا نمی کرد. اما بعد در پایین دست بر حاشیه مزاره زیر تاق درختانی که از مه درخشان خیس بود، دو سایه که شانه به شانه هم قدم می زدند پدیدار شدند. مرد بلندتر بود، شانه به شانه هم می خرامیدند. ظهور ناگهانی آنها به فضای آرام روستا حیات بخشید و عاشق و معشوق را چون صحنه‌ای که ملکوت برایشان تدارک دیده باشد در بر گرفت. آنها آن زوج موجود واحدی به نظر می رسیدند، موجودی که این شب آرام و ساکت برایشان تدارک دیده شده بود. آنها چون پاسخی مجسم به طرف کشیش حرکت می کردند، پاسخی به پرسش او که از جانب پروردگار به طرفش پرتاب شده بود. گیج و منگ و در آن حال که قلبش به شدت می تپید، بی حرکت ایستاد. احساس می کرد که گویی به صحنه ای از کتاب مقدس نگاه می کند. مثل صحنه ای از عشق روت و بوعز، مثل تحقق اراده پروردگار آنطور که در یکی از صحنه های انجیل آمده. آیه هایی از غزل ها در ذهنش تنین انداخت. فریادی پرشور، دعوت های تن، تمامی بیت های شورانگیز این شعر که از تمنای پرشور موج می زند. و با خود گفت شاید پروردگار چنین شبهایی را به وجود آورده تا عشق آدم ها را با زیبایی بپوشاند. از برابر زوجی که شانه به شانه به قدم زدن ادامه می دادند عقب رفت. خواهرزادهش بود. با این همه از خود پرسید که آیا خود در آستانه نافرمانی از پروردگار قرار نگرفته؟ آیا پروردگار که چنین شکوه آشکاری را با گشاده دستی نثار عشق کرده نباید آن را مجاز بشمارد؟ و انگار که به معبدی پا گذاشته که حق ورود با آن را نداشته، حیران و کمابیش شرمنده پا به فرار گذاشت.